باز از مژده حق پیر خرد برنا شد، مولد دختر نبی فاطمه زهرا شد. برای زنها کمال افتخار است که روز تولد حضرت صدیقه را روز زن قرار دادند. قدسیان غرق نشاطند و ملائک مسرور، قدسیان غرق نشاطند و ملائک مسرور، ز قدومش به خلایق در رحمت وا شد، ز قدومش به خلایق در رحمت وا شد. فاطمه زهرا سلام الله علیها، صدیقه کبری، بزرگترین بانوی تاریخ بشر، افتخار اسلام، افتخار این دین و افتخار این امت است. نور صدیقه کبری چو ز آفاق دمید، خاک تیره ز تجلی شمن آرا شد. مقام فاطمه زهرا سلام الله علیها از جمله اون مقاماتی است که انسانهای معمولی، انسانهای متعارف امثال ماها تصور اون مقام برامون یا ممکن نیست یا دشوار است. اسمت حق شده از مطلع عزت ظاهر، اسمت حق شده از مطلع عزت ظاهر، برتر از مریم و از آسیه و حوا شد، برتر از مریم و از آسیه و حوا شد، برتر از مریم و از آسیه و حوا شد، برتر از مریم و از آسیه و حوا شد. اگر شما پذیرفتید که روز 20 جمادی الثانیه که روز تولد حضرت زهراست، پذیرفتید که روز زن باشد، این روز را پذیرفتید، این به عهده شما خیلی مسائل را میاره. شما باید اقتداء او کنید تا پذیرفته باشید که این روز روز زن است، یعنی روز تولد این حضرت روز زن است. زهد و تقوا و همه چیزهایی که داشته است و عفافی که او داشته است و همه چیز، شما باید اگر پذیرا شدید اونها را تبعیت کنید. برتر از مریم و از آسیه و حوا شد، برتر از مریم و از آسیه و حوا شد. اینجا مرکز مقاومت است.